بابا من نمیخواستم از خونه برم. مگه من خوشم میاد اینجا تنها بمونم دور از شما؟ خیلی به یادتونم، خیلی به یادتونم. دلم برای شما و مامان تنگ میشه، خیلی هم تنگ میشه. ولی باید چی کار میکردم؟ چاره ای نداشتم. فقط میخواستم مامان بفهمه که کارش غلطه. بماند، من پسرشم، فرقی نمیکنه. آره، هر کاری با هم کرد اشکال نداره، اصلا ناراحت نیستم. اما با کارن، با مادرش، مطمئن باشین بابا من خودم اصلا اذیت نشدم. اما وقتی مامان شروع کرد با زنای محله حرفای عجیب غریب زدن، چقدر زشته آخه. اون دختر یکیه، ناموس یکیه. برای همین گفتم باید این کار رو بکنم، مبارزه بکنم. همون سختی، همون غصه، همون احساسو به مامان بدم که بدونه. اون کارنم خدا میدونه بابا، یه بار پشت مامان حرف نزده. همیشه به هم میگه هرچی مامان بابات بهت میگن همون کار رو انجام بده، دقیقا همونا. خداییش بگین دختری که قبل از ازدواج انقدر فکرش مثبته راجع به مامان، شما، من، خونه، محله، همچین آدمی بعد عروسی اذیت میکنه ها؟ پدر اذیت میکنه؟ واقعا به نظر شما بعد عروسی اذیت میکنه؟ راستشو به هم بگین، حرف دلتون رو به هم بزنین لطفا. کاملا درست. راستشو بگین. برای چی اینقدر احساساتی میشه؟ اینقدر سخنرانی طولانی میکنی؟ بابا همینه دیگه، زنها از این کارا میکنن وقتی مادر میشن. من پسرمو میخوام، همینطور مادرتم میخوادت دیگه. چند بار خواستم بهش بفهمونم اما اون فکر میکنه کارش درسته پسرم، به همین سادگی. اما خب باهاش حرف میزن. نه لازم نیست شما چیزی بهش بگید، ما قبلا چند باری با هم حرف زدیم. شما اصلا چیزی بهش نگین. تازه مگه براش فرقی هم میکنه؟ تو امروز همون کاریو کرده که خواسته. خیلی خوب باشه، من برات میتونم دعا کنم که هرچی خیرته خدا همونو برات پیش بیاره. اما به هر حال یه حرف زدن دیگه. آخه مگه چی میشه؟ فوقش غرغر میکنه دیگه، همینه دیگه. خب بکنه، مگه چیز جدیدیه؟ کل زندگی همینطوری انقدر غر زده که من گوشم پره. باشه همین کارو میکنیم ببینیم چی میشه. باشه چایتون رو بخوریم. همینم که اومدم پیشت چایی بخورم برام حسابی گرون تموم میشه پسرم. میگه فقط گفتم بامیه رو ببری، برای چی نشستی چایی خوردی باش؟ है ना खुल सके वो राज है